سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. سیستم گادری کانتیلور داریم که یک مومنت متمرکز بالاش عمل کرده. میخوایم که تحلیل کنیم. در فایل مینو میم، فایل مینو نیو مودل، بالای واحدات سیستم کلیک میکنیم تا واحدات مورد نظر سوال خود انتخاب کنیم. نظر به سوال ما تون فورس متر، تون فورس واحد قوه و متر واحد طول انتخاب میکنیم. بعدا بالای تمپلیت بیم کلیک میکنیم. تعداد وایه ها 1 وایه است و اسپن لنت است 6 متر است. بعدا باش میگیم که اوکی. شکل تریدی را آف میکنیم. شکل دو بودی میمانه که مستوی اکزی است. دیگه قسمت یک اتکای متحرک از بین میبریم نظر به شکل سوال. رسترین اینا باش میگیم نو رسترین اوکی. بعدا اتکای سخت برش معرفی میکنیم. بالای ازی جوینت یا اتکای ساکن کلیک میکنیم. اساین مینو میم، اساین مینو در جوینت در رسترین اتکای سخت معرفی میکنیم. کلیک میکنیم اوکی. بعدا بالای خود اتکای سخت کلیک میکنیم تا ایده تحت زاویه 90 درجه مطابق قرار ساعت دوام بذاریم تا نظر به شکل ما ترتیب شود. اساین مینو جوینت لوکال اکسس زاویه مثبت 90 درجه چون خود سیستم ما در مستوی x و z قرار داره. پس ما باید اتکار نظر به محور y دوام بدیم تا که مطابق اقربی ساعت نظر به سیستم ما شکل مربوطه را بگیره. پس 90 انتخاب میکنیم، 90 نوشته میکنیم از اپلای و اوکی. بعدا وزن ذاتی سیستم هم صفر میکنیم، یعنی ضریب وزن ذاتی را صفر میکنیم تا که وزن ذاتی صفر شود. دیفاین لود پترن سلف ویت مولتیپلایر را صفر ضریبش صفر انتخاب میکنیم تا که وزن ذاتی شامل محاسبه نشه. بعد نظر به شکل هندسی ما سیستم ترتیب شده. حال بار یا قوه متمرکز بالای سیستم اساین میکنیم یا معرفی میکنیم که خود سیستم کانتیلور سلکشن میگیریم. اساین مینیم در فریم لودز میم در پوینت لود میم. در پوینت لود کامل دیگه قسمت محور عمل مومنت متمرکز محور وای است چون که مومنت متمرکز در محور مخالف مستوی سیستم عمل میکنه، یعنی مستوی سیستم محور x و z است. پس خود مومنت متمرکز باید در محور مخالفشان در محور y باید عمل کنه که اینجا ما محور y انتخاب میکنیم. در لود تایپ مومنت انتخاب میکنیم. دیگه قسمت باش میگیم که در فاصله 6 متری مقدار مومنت متمرکز ما 5 تن فورس بر متر است، یعنی مطابق اقرار است. بعدا باش میگیم که اپلای و اوکی. وقتی که اپلای گفتیم بالای سیستم معرفی شده اما ما در مستوی اکزایت برای ما ایره نشان نمیده یا ما دیده نمیتونیم. پس اگر ما بالای کماند 3D کلیک کنیم اینجا برای ما در کماند 3D برای ما نشان میده که مقدار 5 تن عمل کرده. حالا میتونی که پس در مستوی خود سیستم به بالای اساین انالایز بیم ست انالیسیس آپشن تا که خود مستوی سیستم اساین کنیم. اگزیت پلین انتخاب میکنیم اوکی. بعدا بالای انالایز میم رن انالیسیس میم برش میم که رن ناو و بعدا بک نام را سیو میکنیم. Accelerated moment on cantilever beam بعدا برش میم که سیو. یک پروسس صورت میگیره. از این بابت ما میتونیم که مقدار قوه های داخلی را ببینیم یا دیاگرام های قوه داخلی را ما ببینیم که مومنت متمرکز منفی 5 تن. اگر بخوایم عکس العمل رو چک کنیم جوینت در جوینت دیگه باشیم اوکی. مقدار عکس العمل رو برام نشون میده. قوه افقی نداریم. با این شکل اگر قوه از زیر بخوایم که با سیستم شرطی برام نشون میده شیر تو تول انتخاب میکنیم. یوزر دیفاین کلیک میکنیم که برش یک علاوه منفی اضافه میکنیم. اسکیل مشخص میسازیم. شو ولیوز انتخاب میکنیم. اپلای و اوکی. که بر ما اینجا مقدار شیر فورس نداریم چرا که مومنت متمرکز باعث برش سیستم نمیشه، باعث انحنای سیستم میشه
و قوه عرضی از اثر قوه ایجاد میشه که عمود بالای محور خنثی باشه. پس به واسه ما دیگه شیر فورس نداریم و به این ترتیب اگر شما خواسته باشید که شکل خود قسمت از تغییر شکلش ببینید، میتونید دیگه کلیک کنید و ببینید که اوکی یک قسمت شکل دیفلکشن سیستم.